مال خود من باش، مال خود من، مال خود من. سفید شدن طرف‌ها، دیدی خراب شدن آرزوها، خندیدی غمت چی کار کرده باها، غمت چی کار کرده باها. چقدر به غم می اومدی، به قلبم ضربه محکمی زدی. ای بابا چی شد یهو به هم زدی، چی شد یهو به هم زدی. حالا برگشتی بعد 3 سال، کی به کی میگه بی معرفت، کی به کی میگه تو سنگدلی، کی باید از کی بخواد معذرت. نسرین چته؟ چرا جیغ میزنی؟ ببخشید من از همگی معذرت میخوام. فکر کنم عروس خانم از رقص کار ترسیده. من دیگه نمیرقصم. این آقا کیه؟ آقا مسعود از اقوام شماست؟ من چرا جواب نمیدی؟ من از اقوام نزدیک عروس خانم اینم. ببخشید سرزده اومدم، امشب دعوت نبودم. هم خوشگل خوشتیپ کردیم، من موهام تراشیده است، آخه من سربازم. همین خانم به من گفت میری سربازی؟ زن نیستم، اگه زنانو پای عشقمون با این هستم تا برمیگردی. بعد تو آموزشی برگشتم میبینم با رفیق من عروسی شد. رفیق به تو گفتم تا میان هوای عشقمو داشته باش، ولی نه دیگه این هواشو داشته باشین بدون هم نتونی نفس بکشین. عادی ولش کن بریم. به والله یک قدم دیگه جلو بیای خونه رو غرق خون میکنم. به والله اگه من میدونستم عروسیتون، به قرآن اومدم در خونه سری به رفیقم بزنم. الانم نیومدم عروسیتون رو به هم بریزم. ایشالله خوشبخت باشیم. چیزی که قسمت من نیست دیگه نیست. حالا که قرار ناموس تو بشه رفیق، غلط کنم حتی به چرخم تو چشاش نگاه کنم. فکر کردی من میام شما رو هم جدا کنم؟ ببین با من که سربازی چه کرد، چرا از من مرا از تو جدا کرد. خوشبخت باشید.